الذی خلق الموت. حکمت یعنی چی؟ قرار دادن یک چیز در محلش و وقتی در محلش باشه زیبا میشه. الذی خلق، کسی که خلق نمود، از عدم به وجود آورد. این خلق باید سه چیز داشته باشه. این خالق یکی علیم باشه که طراحی بکنه، دوم حکیم باشه که اون چیزی که طراحی میکنه درست طراحی بکنه، هر چیز سر جای مناسب خودش بذاره، سوم قدرت داشته باشه که طرحشو که بر اساس علم و حکمتش بوده بتونه عملی بکنه و به وجود بیاره. وقتی قدرت پشت سر علم و حکمت و طراحی شد به وجود میاد، حالا میشه چه؟ خالق. الذی خلق. چی رو به وجود آورده؟ اینجا دو چیزو گفته، الحیات و الموت. اول حیات یا اول موته؟ اول موته. تو سوره اول موته. الذی خلق الموت و الحیات، برعکس کرده. الذی خلق الحیات و الموت. چرا اول مرگ آورد بعد رفت حیات؟ مرگ آورد جلو کرد تا حیات تو با برکت بشه، حیات تو خوب باشه. میدونی چه دارم میگم؟ اگر انسان اول در زندگی و همیشه به یاد مرگ باشه حیاتش با برکت میشه. باور بکنید. علما میگن انسان زمانی بدبخت میشه که یا مرگ رو فراموش بکنه یا موت رو دور فکر بکنه. الان نمیاد، 20 سال دیگه، 30 سال دیگه، 50 سال دیگه میاد. و علت بدبختی فراموش کردن مرگه. اینجا خداوند اول موت آورد. الذی خلق الموت، خدایی که موتو خلق کرده. پس موت و مرگ و مردن مخلوق خداست. چرا اول مرگ آورد؟ به خاطر که این کلمه، این مرگ انگیزی باشه که تو رو وادار بکنه به طرف کارهای با برکت و تقوا و خوبی تا حیات تو رو با برکت بکنه. ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کارن تا تو نانی به کفاری. لازم هست که ما هم با به کار گرفتن نعمتهای خدا در جهت اهداف خلقت نعمتها توجه خودمون را به خداوند متقابلا اعلام بکنیم. هل جزاء الاحسان الا الاحسان؟ نعمت برای توست، مال توست. اگر خداوند قصد گرفتن نعمتها رو از ما داشت به ما نمیداد. پس خداوند داده که استفاده بکنید، اما نداده که پایمال بکنید. نداده که بعد از چند صباحی بگیم تو هیچ کاره هستید. طبیعیه اگر فرزندی هم به پدرش بگه تو هیچ کاره هستید، این هم خطرناکه، تا چه برسه بندی به رب بگه تو هیچ کاره هستید.